इश्क किया मैंने हाँ मैं हारा मैं हारा मैं हारा. وایسا الان بهشون نشون میدم. بیا دخترم. اینه کیه؟ این دخترم رومیساست. سلام کن دخترم. سلام علیکم. علیک سلام دخترم، بیا بشین. ماشاءالله. خیلی دوست داشتنی، ماشاءالله. چه جمله‌ای گفتی؟ هنوز تو کفشم پسرم. تربیت و ادبم بهم این اجازه رو نداد. از چه تربیتی حرف میزنی پسر جان؟ بابا اینا ازدواج با عشق میخوان به ازدواج سنتی تبدیل کنن. کیه؟ این همونیه که همیشه اون برای خط بود؟ ها؟ همونه؟ در ضمن سلیقتم خوبه. چه خبر بابا؟ تموم شد؟ وقتی زیاد ازش کار بگیرم کوکش به هم میخوره. اگه اینجوری بود خب از اول میگفتی. این چه روشی برای راضی کردن ما بود؟ خب شما از همون اول به حرفم گوش میدادید. اگه تو چیزیت میشد رزاق، برای خانم یه قهوه دیگه بیار. حمزه به حرفم. تو هم همیشه این گیتار دستته. یه خورده پسرتو نصیحت کن. اگه یه روزی نوم تو گوش من صدا کنه، دوباره باز غمت بیاد که منو مبتلا کنه، به دل میگم کاریش نباشه، بذار درد تو دباشه، بره توی تموم جونم که باز برات آواز بخونم. بابا بیشتر از اینشو بلد نیستم. خدای شکرت. به نظر شما این خواستگار چطور بود؟ ظاهرا که نجیب و محترم به نظر میان. و اون پسر از پسرای این دور زمونه خیلی متفاوت تره. توی این دور زمونه بچه ها رضایت پدر و مادر اصلا مد نظر نمیگیرن. آره این حرفتون درسته، اما ما اصلا نمیشناسیمشون. آره واقعا نمیشناسیم. اما من فکر میکنم که با رد کردن دعوتشون کار خوبی نکردیم. باید میرفتیم خونهشون. حتما باید بریم. باید از این من با خودمون ببریم. آره حتما، عیبی نداره، اون داماد بزرگ خونه است. من باهاش حرف میزنم.
اما براتون سوء تفاهم شده. ما خواستگاری حنا نه، بلکه خواستگاری رومیسا بودیم. شماره‌ای که با آن تماس گرفته اید پاسخگو نمی باشد. آی تو چرا اینقدر نگران میشی؟ ببین این برای ما خوشحال کننده نیست که حمزه داره دوباره به زندگی برمیگرده. ما باید خوشحال باشیم. مشکل این نیست خالد. پس مشکل چیه؟ آو تو داری به آلیا فکر میکنی نه؟ ببین من با انتخاب حمزه هیچ مخالفتی ندارم. فقط میمونه مسئله آلیا که من خودم باهاش حرف میزنم. اما من از یه چیز دیگه میترسم. خودت که حمزه رو میشناسی، برای اون هر مسئله حکم مرگ و زندگی رو داره. اگه اون آدما به این خواستگاری جواب رد میدن، اون موقع چی کار کنی؟ خودت اخلاق حمزه رو که میشناسی، اون نمیتونه این رد شدن رو تحمل کنه. چرا اونا بخوان جواب منفی بدن؟ ها؟ ببین سمن، الان برای ما فقط مهمترین چیز خوشحالی پسرمون حمزه است. درسته؟ آفرین. فقط یه خواسته ای از خدا دارم. پسرم تو این چند وقت خیلی اذیت شده و میخوام از این به بعد تو زندگیش راحت باشه. آمین. آمین. وای دختر، کسی چطور میتونه اینقدر جذاب باشه؟ یعنی منم یه دختر سخت پسندم، اما اون منم جذب خودش کرد. تو خیلی عجیبی. همون لحظه باید میگفتی پسر مدیر نیومده، یکی دیگه اومده. چقدر هرس خوردم. دارم با تو حرف میزنم. دختر هر وقت توی این خونه خواستگار میاد تو چرا غمباد میگیری؟ ها؟ اوه الان فهمیدم. تو از این ناراحتی که اون تیپ بشری نیست. دختر تیپ بشری یه شوخی بود. خب قیافه همه چیز نیست. آدم باید اخلاقش خوب باشه. اخلاق داداش عزیمم که خیلی خوبه. ظاهراً که این آقا حمزه خالد خیلی جذاب به نظر میرسه. اما خدا نکنه، خدایی نکرده خاک به دهنم. اگه قلب سیاه باشه چی؟ منظورم اینه. باشه، درسته، فهمیدم. نوبت تو هم میرسه.
حمزه خالد رو دیدی؟ نه خیر. والا من این درس رو اصلا نمیفهمم داداش. تو چرا نمیفهمی؟ اتفاقا خیلی هم آسونه. فقط یه خورده تمرکز داشته باش. اصلا هم سخت نیست. بازم یه خورده. شارق میخوام حرف بزنم. باشه داداش، توی کلاس میبینمت. حمزه دیروز اومده بود، خواستگاری یه خواهر کوچیکه. من نمیدونم چرا همچین کار زشتی کرده. همه یه دانشگاه دنبالش گشتم، پیداش نکردم. گوشیشم جواب نمیده. لطفا تو باهاش حرف بزن، لطفا. حمزه، تو اصلا میفهمی که داری چی کار میکنی؟ یه دقیقه. الو. بله من سفارش داده بودم. چقدر دیر؟ 2 دقیقه؟ نباید 3 دقیقه بشه. ممنون. خب یه بار بهت گفتم تو اصلا میفهمی که داری چی کار میکنی؟ ازدواج با خواهر حنا؟ چرا؟ مگه با خواهرش نمیشه ازدواج کردم؟ ببین حمزه، اگه میخوای نمایش را بندازی همین الان به هم بگو. ببین این کارو نکن داداشم لطفا. پسر تو آدم عجیبی هستی. دوست داره ازدواج میکنه، به جای اینکه براش آرزوی خوشبختی کنی داری مانعش میشی. ببین به من گوش کن، اونا ببخش. ببین منم موافقم که بهت بی‌انصافی کرد، اون اشتباه کرد، اما داداش اون هنوزم دوستت داره. وقتی بیمارستان بودی هر روز بهت زهر میزد، برات دعا میکرد. دعاهاش قبول شده دیگه. فقط فرقش اینی که براش بدشانسی آورده. حمزه اون همین جوریش هم تو اذیته، تو باهاش اینجوری نکن. نکن. چی میگم؟ همه این پیوندا که هست باورمو نسبت بهشون از دست دادم. درست، اشتباه، خوب، بد، از همه این چیزا آزاد شدم. و بدون اگه دفعه بعدی پیشم اومدی که وکالت حنا رو بکنی، مطمئن باشین فراموش میکنم که تو دوست صمیمی هستی. 3 دقیقه شد. غذا رو بیرون میخوریم. پاشو بریم. درسته. فردا از ساعت 5؟ درسته. باشه، مراقب خودت باش. خدا نگهدار. این کی بود که باهاش برای فردا از ساعت 5 قرار گذاشتید؟ و دارید میگید مراقب خودشم باشه. این کیه که بعد از رفتن بابا صدیقی هم زنگ میزنه؟ ها؟ خجالت بکش. عظیم زنگ زده بود. فردا میریم خونه حمزه. زمانشو بهم خبر داد. واقعا که مامان همینطوری سرمونو بندازیم پایین و بریم. حالا بماند که اونا خونمونو سوپرمارکت فرض کرده بودن و سرزده وارد خونمون شدن. این که نشد خواستگاری. بس کن رومی. منو گول نزن دختر جون. از ته دلت خیلی خوشحالی، اینو میدونم. آره من خوشحالم، اما پروسش یه خورده عجیبه، سبک به نظر میرسه. صبح بخیر مامان. صبح بخیر. گوشی تو کجاست؟ از این بهت زنگ زده چون فردا خونه حمزه میریم، میخواد زمانش رو اطلاع بده، اما تو جواب ندادی، واسه همین به من زنگ زد. توی کیفم بود. مامان راستشو بگم این آدم ها اصلا به دل من ننشستن. مگه این روش درستیه؟
که اینجوری سرزده خونه ی کسی بیا. من اصلا بابا رو هم درک نمی کنم. اون فوراً قبول کرد که خونه‌شون بره. خب مسائل ازدواج همین طوریه. دخترم تو از چی اونا خوشت نیومد؟ مامان ببینید، مسئله یه عمره نه؟ و اونا کاملا غریبن. ما در مورد اونا مگه چی میدونیم؟ خب قراره فردا بری، از همشون دونه دونه مصاحبه بگیر ها، خیالت راحت میشه. مامان هرچی توی دلم بود بهتون گفتم، بقیه‌شو خودتون میدونید. خدافظ. صبونه حاضره، بخور بعد برو. مامان لطفا صبونه منو بیارید اینجا باشه؟ یعنی چی؟ به زودی عروسی میکنم، یه ذره نازمو بکشید. شارق، تو باید با حمزه حرف میزدی. والا نمیشه با اون حرف زد. راستش با اون حمزه‌ای که دیشب روبرو شدم، از اون حمزه دارم میترسم. چرا میترسی؟ مگه اون چی گفت؟ چیز خاصی نگفت، اما نیتش خوب نیست. حمزه اومده دانشگاه. حمزه چرا زنگامو جواب نمیدی؟ چی شده هنا؟ برای حرف زدن با من خیلی بیقراری میکنی. حمزه این کاری که توی عصبانیت میکنی نتیجهش فقط نابودی و چیز دیگه ای نیست. حمزه دارم با تو حرف میزنم. درست. تو این حد میتونستی پست باشی، من حتی فکرشم نمیکردم. من نمیذارم رومی باهات ازدواج کنی. تو نرو. سعی نکن مانع این ازدواج بشی هنا خانم، چون مدرک برای اثبات عشقمون داره. اولش به بابات نشون میدم، بعدش هم خانواده شوهرت. هیچ جوره نمیتونی مقابل من برنده بشی. سلام زویا. سلام. خاله کجاست؟ توی اتاق جلسه داره. که اینطور. زویا، حمزه چطوره؟ من داشتم فکر میکردم امشب با حمزه شام بیرون برم. حمزه کاملا خوبه و تو هیچ وقت زن داداشم نمیشی. لطفاً وقت تو الکی هدر نده. منظورت؟ منظورم اینه دختری که حمزه رو دوست داره امشب خانواده‌اش قراره بیان خونمون. آره. چی؟ آلیا این چه شده؟
نکنه از ازدواج حمزه باش حرف زدی؟ وای خدای من، چه نیازی بود اینو بهش بگی؟ من خودم باش حرف میزدم. مامان چرا اینقدر عصبانی میشی؟ اون امروز نه فردا، فردا نه پس فردا، بالاخره که میفهمید. در ضمن حمزه به جز اون دختر هیچ کسا نمیخواد. الکی چرا میخوای منتظرش بذاری؟ وای مامان لطفا نگران نباش، هیچی نمیشه. تمومش کن. مامان نهار براتون سفارش بدم؟ نمیخوام. چیز دیگه؟ برو. هیچی؟ برم؟ باشه. سعی نکن مانع این ازدواج بشی حنا خانم، چون مدرک برای اثبات عشقمون دارم. یه زمانی بود که تو حسرت یه تماست بودم، اما الان ببین روزی 20 بار تماس میگیری. حمزه ببین حرف منو با خون سردی. وای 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 فراموش کردم، باید سلمونی هم برم. امروز قرار خونمون بیایم، آمادگی کامل دارم، میبینمت. فعلا حمزه خداحافظ. حمزه پسرم بفرما چایی. ممنونم. من برم عمو تو صدا بزنم. باشه. صبح بخیر. الان مگه صبحه؟ راستش داداش عزیزی، من فکرامو کردم، خیلی کار کردم، خیلی خرج خونه رو در آوردم. الان نوبت خوشگذرونیه. خب حالا که فرصتش پیش اومده در مورد کارمون حرف بزنیم. چه کاری؟ راستش به نظرم توی این خونه فقط شما فهمیده به نظر میرسید. میدونین چیه؟ این حمزه که هست کاسه زیر نیم کاسشه. یعنی چی؟ یعنی این که اون گفته که منو توی مهد کودک دیده، در حالی که توی مهد کودک چی کار میتونه داشته باشه؟ مگه اینکه اون زن و بچه‌ای داشته باشه ها؟ من اینجوری حس میکنم. شما فقط چشم و گوشتون باز باشه، زیر ذره بین داشته باشیدش. الو کجایی؟ این چرا هنوز نرسیدین؟ حمزه لطفاً حمزه سریع بیاین، نمیتونم منتظر باشم.
سلام علیکم. علیک السلام. بریم پسرم. بریم اما. به سلامت برید. باید به موقع اونجا برسید. هانا کجاست؟ میرم صداش بزنم. الان میفرستمش. صداش بزن، دیرمون شده. بیا پسرم بریم. چشم. بفرمایید خاله. چیه؟ با این همه منتظرتم، برو دیگه. پاشو. ببین دختر، سلام منو بهش برسون. باشه. آقا داداش ما حاضر شدنش تمومی نداره. هر چقدر حاضر شدی بسه. بیا پایین. خانواده همسر آینده‌تون پایین منتظرن. در ضمن میکاپ کمتر بزن وگرنه عروس فرار میکنه. زود بیا. توی این سن این چیز عادیه. فشار خون بالا پایین میره دیگه. سلام علیکم. علیک السلام. یا الله. سلام علیکم خاله. علیک سلام. ایشونم دومادمه عظیم. سلام علیکم. علیک السلام. بفرمایید. از همین الان نشون جای پسرتون قرار دادین. پس چرا دوماد معرفیش میکنین؟ پسرتون بگین. راستش توی کلمه دوماد حس میکنم غریبگی زیاده. درست نمیگم داداش از این؟ آره درست میگی. باهاتون خوب کنار میام. البته اگه عمو منم به عنوان پسرش قبول کنه. مشغول چه کاری هستی؟ راستش آخرین ترم تحصیلیمه. چی میخونی؟ تجارت. در کنارش توی شرکتمون کارآموزی هم میکنم. توی هفته یه بار به شرکت سر میزنم. راستش میدونید صبح خیلی زود نمیتونم بیدار بشم. آره والا خیلی لطف میکنه که هفته یه بار سر میزنه. ما رو لایق میدونه. ممنون. حالا کدوم دانشگاه درس میخونی؟ دانشگاه انگلیس. آنلاین درس میخونم. هرچند میخواستم برم اما بزرگتران نذاشتن. کار خوبی کردی پسرم. برای درس خوندن 1000 جور روش وجود داره.
بابا اون درسش هم هنوز تموم نشده و خب کارم نمیکنه. دخترم روزی دهنده اون بالاییه. بعدش هم اونا خودشون شرکت دارن. ممکنه بعد تموم شدن درسش تو شرکتشون کار کنه. حرفت هم درسته. برای خانواده دختر کسب درآمد پسر خیلی مهمه. اما مهمترین چیز اینه که اخلاق اون چجوریه، محیط خونشون چجوریه، خانوادهش چجوریه، چه فرهنگی دارن. بابا حرف شما کاملا درسته، اما من حس میکنم آدم با مسئولیتی نیست. همون کاملا درست میگه. منم از خانوادهشون خوشم اومد. خانواده روشن فکر و با اخلاقیه. دارایی و ثروت هم دارن، نمایشی نیست. راست میگی پسرم، آدمای محترمی هن. اما بازم عمو یکم بیشتر فکر کنید. اصلا عجله ای نیست. درسته. ببینیم تا خدا چی میخواد همون میشه انشاءالله. راستش خالد، من از اونا خیلی خوشم اومد. آره آدمای خوبی بودن، منم خوشم اومد. بیا چیه؟ ها؟ بابا پرسیدی؟ چی؟ حمزه پسرم، تو چرا بهمون نگفتی که داری آنلاین درس میخونی؟ به منم نگفته بابا. از سمن میپرسم. سمن پسرت داره آنلاین درس میخونه، میدونستی؟ آره، تو چه نیازی بود به اونو دروغ بگی؟ واقعا؟ پس شما بگید من باید چی میگفتم؟ بهشون میگفتم دانشگاهی که من میرم 3 بار تعلیقی بهم دادن، اونم به خاطر ایشون؟ هی یعنی چی به خاطر من؟ منظورت چیه؟ نره، به خاطر شما، به خاطر اون کنسرت شبونتون. بیخیال پسر. نه بذار بگم. فکرشو بکنید. اونا میرفتن دانشگاه و در موردم تحقیق میکردن و این موارد انضباطیمو اگه میفهمیدن پس دخترشونو به هم نمیدادن. دقیقاً. اما بابای رومیسا خیلی جدی به نظر میرسید. اگه دروغ تو بفهمن اونا هیچی نمیفهمن. در ضمن روز عقد مگه دیپلم تحصیلی هم نیاز میشه؟ اینقدر دروغ بزرگی نیست. بیخیال این حرفا. من برم لباسم عوض کنم. میبینمتون. همه چی رو انداخت کردن من. اوه مامان، بابا سیگار میکشه. چیه دوباره گیر دادی به من؟ به من که گوش نمیده، لااقل تو نصیحتش کن. بابا تو رو خدا بکش کنار. تو دوباره گیر دادی به من. بابا ول کن. بذار کنار. برو یه قهوه برام درست کن بیا. ول کن دیگه. بهت میگم برو یه قهوه درست کن بیا. برو. آقای حمزه، شما همه هزینه های تحصیلتو همراه با سودش برام برمیگردونی، فهمیدی؟ خیلی دوستت دارم. خب خدا رو شکر بابا صدیقی رفت. خب بگو داداش عظیم، پسر چطور بود؟ پسر خیلی خوبیه. خیلی هم فهمیده است. که اینطور، این که خوبه. اون فهمیده است، من سر به هوا. من حرف میزنم اون ساکت میمونه. من گریه میکنم اون راضی میکنه. توی این گیر و دار زندگیمونم یکسره. رومی خجالت بکش. این حرفا چیه با شوهر خواهرت میزنی؟ ما با هم دوستیم، مگه نه؟ گوش کن، تحقیق کردی؟ زن و بچه که نداشت نه؟ حالا اینجا نشسته. خب که چی؟ داشت یا نه؟
نظر میرسه این روزا شانس با منه. قبلا من زیاد زنگ میزدم، اما الان تو زنگ میزنی. میدونی این آرزوی من بود که خونمون بیا، یاره؟ اما حدس نمیزدم اینجوری بیای. باشه، ایراد نداره. به نظرت چی میشه؟ به هم جواب مثبت میدم یا نه؟ حمزه تو با این کارو چی به دست میاری؟ خوشحالی؟ آرامش. شارق میگفت که خیلی برای من دعا کردی و به نظر میرسه دعاهات موثرن. حالا دعا کن که جواب مثبت بدن و این قضیه بین خودمون بمونه، چون اگه جواب منفی بدن اون موقع این کشمکش ما زندگی خیلی از آدم ها رو نابود میکنه. بعدن حرف میزنیم. خداحافظ. حمزه به حرفم. حمزه इश्क किया मैंने हाँ मैं हाँ